سلام. تا اینجا ما راجع به ماهیت کارمون گفتیم، راجع به اهداف و خروجی آزمایشگاه هم صحبت کردیم. حالا بیایید راجع به اهمیت و الزام شکل‌گیری از آزمایشگاه‌ها هم صحبت کنیم. شهرها کانون‌های فعالیت جمعیتی بسیار مهمی توی تمامی کشورهای دنیا است. چرا که 55% از جمعیت جهان در اونها زندگی میکنه و 80% از تولید ناخالص داخلی دنیا در اون شهرها اتفاق میفته. ایران هم از این قاعده مستثنا نیست و 70% از جمعیت کشور در اون شهرها زندگی میکنه. شهری که محل زندگی، کار و تفریح شهروندانشه. پس ما با محیطی مواجه هستیم که تاثیر زیادی روی زندگی شهروندان داره و اگر بهش توجه نشه باعث بروز مشکلات متعددی میتونه بشه. مشکلاتی که ممکنه ابعاد زیادی هم داشته باشه، مثل اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی. در این حال سعی میشه با ابزارهای مثل طرح‌ها و برنامه‌ها برای مشکلات امروز راه حل ارائه بدن و از بروز مشکلات آینده جلوگیری کنن. در واقع سعی کنن که شهرها رو زیست‌پذیرتر کنن. اما یه نکته وجود داره، اینکه خود این طرح‌ها و برنامه‌ها لازم دارن که در طول زمان پایش بشن و یا مورد بازنگری قرار بگیرن، چرا که تایید طرح‌ها و برنامه‌ها الزام به معنای گرفتن نتیجه مثبت در آینده نیست و اون هم دلیل داره. اساساً شهر رو میتونه یه موجود پویا فرض کنیم که دائما در حال تغییره و ما باید حواسمون بهش باشه. و اینجاست که اهمیت و الزام شکل‌گیری این دسته آزمایشگاه‌ها در موضوعات مشخص و به صورت هدفمند نشون داده میشه. بذارید مثال بزنم تا بهتر متوجه بشید. دانشکده سیاست عمومی دانشگاه شیکاگو آزمایشگاه‌هایی رو تشکیل داده تحت عنوان آزمایشگاه‌های شهری دانشگاه شیکاگو. چون که معتقد شهرها در عین حال که میتونن باعث پیشرفت چشمگیر اقتصادی، اجتماعی، آموزشی و فرهنگی بشن، اما مشکلات وخیم اجتماعی رو هم ممکنه تقویت و متمرکز کنن. به همین خاطر 5 آزمایشگاه رو در موضوعات مشخص تشکیل داده. آزمایشگاه جرم، سلامت، انرژی و محیط زیست، آموزش و اقتصاد فراگیر تا به بررسی چالش‌های تاثیرگذار بر زندگی شهری بپردازیم. مثال دوم، مؤسسه آمستردام، نهادی برای ارائه راه‌حل‌های پیشرفته کلانشهری. این مؤسسه که در آمستردام و هلند قرار داره با همکاری سه تا دانشگاه دفت، وافنینگن و MIT تشکیل شد و به دنبال تغییر سیستم‌ها در مقیاس کلانشهری برای رسیدن به کلانشهرهای پایدارتر، عادلانه‌تر و زیست‌پذیرتر. به همین خاطر 6 تا چالش مشخص رو تحت چارچوب مفهومی بندیمیدم تعریف کرده. جابجایی هوشمند شهری، انرژی شهری، شهرهای مقاوم در برابر تغییرات اقلیمی، سیستم‌های غذایی کلانشهری، سیستم چرخشی در مناطق شهری و دیجیتال سازی شهری معتبر تا بتونه راه‌حل‌های مبتنی بر فناوری رو آزمایش، طراحی و پژوهش انجام بده در رابطه‌شون. در کل تشکیل آزمایشگاه‌های شهری برای ارائه راه‌حل در قبال مسائل شهری بسیار مفیده و اکثرا هم در دانشگاه‌ها تشکیل میشه تا با ترکیب پژوهش و آزمایش بتونن راه‌حل‌هایی ارائه بدن که نوآورانه بشه. پس با ما تو این مسیر همراه باشید تا با پایش و پژوهش مسائل بپردازیم و سعی کنیم در قبال اونها راه‌حل ارائه بدیم. در ضمن ما رو به دوستان خودتون هم معرفی کنید.